و ستاره در هوا زلزله میکنه وقت رفیق جانم کجا منزل میکنه لیل گلخ و ستاره در هوا زلزله میکنه وقت رفیق جانم کجا منزل میکنه لیل گلخ. Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. سلام علیکم دوستای گل، امیدوارم جور و صحتمند و سلامت باشین. در هر جای که هستین بله لبایشم خنده باشه و نانشم گرم او شما یخ باشه، از خاطر که گرمی ها شده و یخ لازمی است. دوستا کسایی که وایس آف هزاره نیوز را سابسکرایب نکرده بله یوتیوب شما میتونید سابسکرایب کنین و دوستایی که بله فیسبوک ما رو فالو نکرده شما میتونید که ما رو بله فیسبوک وایس آف هزاره نیوز فالو کنین. و امروز ما اومدیم در کرخسته و اینجا قد فامیلی اومدیم و دوستا قوم آده اینجا بسیار قد فامیلی در تعداد زیاد مایه و شما میتونید که مکمل ویدیو رو بله یوتیوب تو کنین و تاخری ما را همراهی کنین. انشالله بلدشون بسیار یک برنامه خوب تهیه مونی و انشالله امید که شما مورا بیننده باشین از بله وایس آف هزاره نیوز. السلام علیکم दोस्तों, आज हम मौजूद है करखसा में और हमारे साथ कुछ नौजवान बैठे हुए हैं जो कि बोतल पी रहे. भाई नाम क्या है आप लोगों का? मिरवाइस. और आपका नाम? तारिक जमील. और आप जो छुपे हो? हाँ, मुजफ्फर. और आप? इदरीस. और आप भाई यहाँ पर घूमने आए हो? कैसा मौसम है? दरख्त के नीचे बैठ के कैसा फील होता है, कैसा महसूस हो रहा है? अच्छा, आप लोग कौन से स्कूल में पढ़ते हो? अच्छा, कौन कौन सी जमात में हो आप? अच्छा, और आप छोटे? अच्छा अच्छा, सरकारी स्कूल है, प्राइवेट है, इंग्लिश मीडियम, उर्दू मीडियम? अच्छा, सही है, ठीक है, शुक्रिया. خب دوستا رسیدیم در پیش از دوستا و اینا هم کس داره و تیاری کباب داره. भाईजान ठीक है, आप लोग खैरियत से यहाँ पर घूमने आए हैं बच्चों के साथ? अच्छा, कैसा किस तरह की जगह है यहाँ पर? माशाल्लाह ज़बरदस्त जगह. अच्छा, कैसे लग रहे हैं बच्चों के साथ यहाँ पर आने में और पिकनिक मनाने में? क्या पका रहे हैं आप लोग? यार बस बिरयानी पका रहे और टिक्के वगैरह पका रहे. अच्छा अच्छा, ये पहली बार है जब आप लोग यहाँ पर आए हो या नहीं? इस पहले आए हैं हम लोग. अच्छा, इस बार बच्चों के साथ आए हो, सही बात. और आप सबकी ईद मुबारक हो इंशाल्लाह. शुक्रिया. भाईजान पहले आपका ईद मुबारक. और इसके बाद आप यहाँ पर आइसक्रीम बेचने आए हो. ईद कैसे गुजर रहे? सही है, शुक्र. घर आप लोगों का क्या है? बरौनी में. अच्छा, आज कब निकले हो आप? सुबह 8:30 बजे. 8:30 बजे. अभी तक कितने आपने काम किए? 1200-1300. अच्छा, सही है. आपके पास हर किस्म की आइसक्रीम मौजूद है? دوستان عزیز سلام علیکم، خوبین بخیر؟ اینجا جوره جایشون خالی. امروز سومین روزی در مذکر اقسام ده دیگه جایشون خالی. خیلی از اندوانی مزدار دیگه. امیدوارم که شما خوب نشنید. ها بالای تو نوش جان. خیلی خوشمزه، خیلی بخشش باشه دیگه شما خوب نشنید. ما merci à réserver les affaires. Madame bitti کوکایم روز واریده گستویا
خب بسیار خوب. چیز دیگ نی؟ یعنی اینجا بچه ها مگه تو خرایی فکر چی کنه خدا خبره ما بلد نیمیم. خیر این دفعه مو تو پخته کو بیدی که دیگه ترتوش نکنه که پخته کو. نمیخوام کنه میدونم. خلاص. خالشی تر میدون بله شخام باشه خالش پخته. صحیح همونطور. بگی ما 3 ذایقه پخته دنبال دهش. امروز سه امیده دیگه هم دیم اینجا قد فامیل که یک لحظه بگشتی. آره والله. دوستا موتورسایکل استند اینجا سے دستا این طرف گاڑی ها ایستاده. قومات تعداد زیاد می‌دارو. آره به خدای چون مبارک. روزه و نمازشم قبول جانشم جوره بخیرین. فامیل را اردین بخیر. والا مطریم روز هم دیم اینجا چم فاصله. خب بسیار خوب. سلامت باش. نوبت دکیدم بخیرم بله شما امروز دیگه. والا چی بودیم دیگه بله خوارزه من نوبت دکیدم. دیگه کاسه باز مامان بسیار بسیاره دیگه. این نشون میده ما دیگه. خیر انگا ما مگو مردیشم پخته که دک نمیخوام کد بدید خاطر نور که دیگه نگه شما دکی. بسیار گپ خوبه پیشنهاد خوبی است. زنده باشین دیگه جور باش. انشالله که خوش تیر شونه. برادرای دایشم مبارک. خیرات بخیرین جانشم جوره. دوستا انشالله که تا آخر قد از ما باشین دیگه بریم که زوسوی ریزر توخن چقدر ده شوق ماشالله. لاله ریزا سلام خوبی؟ عید مبارک. عمر صاحب एक तिलावत करेंगे हमारे लिए कर लो यार. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. صدق الله العظيم. ما شاء الله جزاك الله. अल्लाह आपको तौफीक दे इंशाल्लाह. आपकी ईद मुबारक हो इंशाल्लाह. पहले अपना नाम बताओ. नाम क्या है आपके? खान. इसका नाम है खान. अच्छा खान साहब तिलावत कर लो. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. تنزل الملائكة والروح فيها
والروح فيها بإذن ربي من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر صدق الله العلي العظيم. ما شاء الله جزاك الله. دوستا قوماین جد کدوم دقت فامیل انشالله که تمام شما مبارک شونه و شما که مور از بله یوتیوب منگرنین و امیده که ایده شما مبارک شونه و خوش تیر شده باشه. دوستا که سینجیز درو کڑایی پختمونه بسیار بهترین. این طرف پیاز مرچ خیلی کده ټماټر هم بخیر جور میشه درو. از این طرف جوانم زبطه آشپزی رو یاد میگیره چومو میله تا کم کم یاد بگیره. وقتی نان خورده یا و سالی زبطه دیس موشیه کسم نیه بله دیس چاو شوگینه. بخیرین جانشم جوره کباب جورنی بخیر. क्या बनाया आप लोगों ने? यार ये जो बना है बड़ा गोश्त में बिरयानी बना रहे हैं। अच्छा टमाटर इसमें डाला है जो गल जाए फिर पानी डालेगा फिर गोश्त डालेगा सही है। उसके बाद कढ़ाई। आसपास कौन है? आसपास ये दोस्त लोग खड़ा हुआ है बस आगे पिकनिक पर ईद का दिन है। अच्छा बस घर में बैठता है बोर होता है इसलिए हम लोग बोला जाओ थोड़ा कढ़ाई मढ़ाई बना। सही है ठीक है इंशाल्लाह आप बना दे। आपके साथ आपके सारे दोस्त आए हुए? जी ना सारे दोस्त। अच्छा ठीक है। कैसे आप सब ठीक है? पिकनिक पर आए हुए? अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र। आओ हमारे साथ रोटी खाओ। शुक्रिया आप सबकी ईद मुबारक हो। ईद मुबारक। कौन सबसे बेहतर खेल रहा है? एक चक्का खेल रहे हैं। अच्छा कौन बेहतर खेल रहे हैं? हम सबसे हम। कभी आपने दूसरों को नहीं बताया सिर्फ अपने आप को बताओ। सही बात है। ऐसा ना हो कि आप लास्ट में आ जाओ फिर। ऐसा ना हो कि आप लूज करो हार जाओ। अच्छा ना किधर जिंदगी में हम जीता नहीं है। O biya ki beşini gardo bagadoy O dunya noye tu başa kotoyo O biya ki beşini gardo bagadoy O dunya noye tu başa kotoyo O hamze agil dazu agil namorumay O da peşiyari gardo ki namorumay O hamze agil dazu agil namorumay O da peşiyari gardo ki namorumay O da peşiyari gardo ki nijoilay O da yak bosa gardo ni ki namorumay O da yak bosa gardo ni ki namorumay
و در یک بوسه گردانی کردم آرومای و تو که ناجوری ما از تو بترومای و گندمی خوش کاری زیر چپرومای او تو که ناجوری ما از تو بترومای و گندمی خوش کاری زیر چپرومای ما قربانت شوم پیکر ولی روی و تو را لایق نمیبینم بموشوی او ما قربانت شوم پیکر ولی روی و تو را لایق نمیبینم بموشوی و پیلای شوی به مرگ پیموروی و بیشون دو دستی به مینت اموروی او بیشم دو دستی به مینت اموروی او بیشم دو دستی به مینت اموروی او همی گشتار همی شیشتار دیدوخ او در پای تو نازوکت پیزار دیدوخ خیر کنی او همی گشتار همی شیشتار دیدوخ او در پای تو نازوکت پیزار دیدوخ او در پای تو نازوکک پیزاری زریخ او کتارایی رو پیکل دارد ایدوخ او کتارایی رو پیکل دارد ایدوخ او کتارایی رو پیکل دارد ایدوخ وی با بالا می روی راه بگیرو بای و شماری بخی پای زاری بگیرو بای ای با بالا می روی راه بگیرو بای و شماری بخی پای زاری بگیرو بای و شماری بخی پای زاری چی باشوخ و یارا کسی نو جانی بگیرو بای ای هر کسی نبود جان بگیرم های و دو بوسه از لبی قند بگیرم های از لبی قند بگیرم های و دو بوسه از لبی قند بگیرم های و زیدرگه در مدام یارم تنوی های و چکه زدوم جرد دادی خدای و زیدرگه در مدام یارم تنوی و چکه زدوم جرد دادی خدای و بیاکی بشینی گرد و بگرداخ و دنیا نای تو باش و کتایاخ ای دنیا نای تو باش و کتایاخ و دنیا نای تو باش و کتایاخ ای بچه و سخو کو بله زیمیم های و دیسکو در من ادو کیما بیبیم ای بچه و سخو کو بله زیمیم های و دیسکو در من ادو کیما بیبیم وی در کاری عشقی پی نمفتی و دیسمال خوشور بیدی معاملیم او دیسمال خوشور بیدی معاملیم او دیسمال خوشور بیدی معاملیم خیر کنی وی در قادی بخشی آبو دیدو خیالی ندیدو جان وی نمودی آقیل آبو دیدو دختر ندیدو جان وی بلد کباب آبو دیدو خیالی ندیدو جان واخبه هواییخ گوشه ماتاب که ماتابم نیامده نشستم تا سر خوابم نیامده و لیلا و جانخ وی شب ماتاب که ماتابم نیامده نشستم تا سر خوابم نیامده و لیلا و جانخ وی نشستم تا سحر مانند دی بلبلی
نشستم تا سر مانند بلبل و لیلا و گلخ وی نشستم تا سحر مانند بلبلای دانی درگه رسید غنچه گل و لیلا و جانخ وی دانی درگه رسید غنچه گلخ دانی درگه رسید غنچه گل و لیلا و گلخ و دل مموشه یک را میمان تو شومای بالای بوری گوشو گردان تو شوما و لیلا و جانخ وی دل مموشه یک را میمان تو شومای بالای بوری گوشو گردان تو شوما و لیلا و جانخ و ما قربان شوم پیکای بله رویای تو را لایق نمی بینم دم و شویا و لیلا گلخ وی ما قربان شوم پیکای بله رویای تو را لایق نمی بینم دم و شویا و لیلا گلخ وی لایا شوی به مرگد بی مهرخ بیکشون دو دستی به منت تمرویا و لیلا و گلخ و شمالی گه صبح بادی سمورخ علی خانه نروغ دی تندور و لیلا و گلخ وی شمالی گه صبح بادی سمور وقت علی خانه نرو کرای تو دور لا و لیلا گلخ او تو که خواهی نانی گرم و داری وقت تجواری نازو کلبی تندور لا و لیلا گلخ وی تو که خواهیش دم نانی گرم و داره وقت تجواری نازو کلبی تندور لا و لیلا گلخ وی بله بام شیشتو ملای شیشته من مادای هرچند که تو کدوم دیده من مادای و لیلا گلخ وی بله بام شیشتو ملای شیشته من مادای هرچند که تو کدوم دیده من مادای و لیلا گلخ وی هرچند که تو کدوم دیده من مادای هرچند که تو کدوم دیده من مادای و لیلا گلخ وی امیرای برگرای تو باشدای سر سینه صفی جوی تو باشلا و لیلا گلخ وی امیرای برگرای تو باشوخ سر سینه صفی جوی تو باشدای و لیلا گلخ وی امیرا دلی بیچارم و گمای کسی بمره که بخوی تو باشلا و لیلا گلخ او کسی بمره که بدخوی تو باشوخ کسی بمره که بخوی تو باشلا و لیلا گلخ و ستاره در هوا زلزله میکنه وقت رفیق جانم کجا منزل میکنه و لیلا گلخ و ستاره در هوا زلزله میکنه وقت رفیق جانم کجا منزل میکنه و لیلا گلخ و پدری کاری یا شوقیر نولادای یار خورده دکجو کل مکنه و لیلا گلخ وی پدری کاری یا شوقیر نولادای یار خورده دکجو کل مکنه و لیلا گلخ
و یار خورده دکاجو کلم کنای خدا کل منی یا کلم کنه لای و نیلو گلخ وی زارشی چیمک پیرانشی بخوالای پایزارشی زهری و چادرشی ململای و نیلو گلخ وی زارشی چیمک پیرانشی بخوالای پایزارشی زهری و چادرشی ململای و نیلو گلخ وی گورایی که اشاره مکنومای چوریایی دیدم کنه بلبله و نیلو گلخ خیر کنی او چوریایی دیدم کنه بلبله چوریایی دیدم کنه بلبله و نیلو گلخ و سامان دخی زهدو دیمه دختر دخانه دو شیرین و دو دم به وفا و دو دایه وی به وفا و دو دم دختر و دو دایه خیر کنی زنده باد. دوستا سبسکرایب کید تا که دیگه ویدیوشی باید بلدش شو مالا بلش شو بچن زنگولر محکم لغا کید و ستاره در هوا دل مکنه وقت رفیق جانم کجا منزل مکنه لای و نیلو گلخ و ستاره در هوا دل مکنه وقت رفیق جانم کجا منزل مکنه لای و نیلو گلخ